آقای نایب هاشم، همطور که مطلع کمیساریای عالی و در خبرها هم گفتیم، در راجبه اعدامهای اخیر ایران گفته که این قتل حکومتی هست و گفته جمهوری اسلامی از مجازات اعدام و پرونده های جنایی به عنوان سلاح برای مجازات معترضین و همچنین برای ایجاد ترس در مردم خودش سوء استفاده میکنه که این برخلاف قوانین بین المللی حقوق بشر با هدف سرکوب مخالف ها هستش. این گفته ها چه پیامدهایی داره از نظر شما برای جمهوری اسلامی؟ با سلام و درود به شما و بینندگان محترم برنامه. قطعیه که خب تمام مدافعان حقوق بشر هر نوع اعدامی رو قتل حکومتی تلقی میکنن و جمهوری اسلامی متاسفانه در این رابطه دست بازی داره و به تعداد زیاد اعدام میکنه. میزان اعدام سرانه در جمهوری اسلامی در دنیا بیشترین رقم هست و همیشه با ارقام سه رقمی ما مواجه هستیم در رابطه با اعدام ها. و خب طبیعیه که کمیسر عالی در کنار آنتونیو گوترش دبیرکل سازمان ملل نسبت به این موضوع اعتراض بکنه و آن رو قتل حکومتی بنام. از نظر کمیته حقوق بشر، یعنی کمیته‌ای که میثاق بین المللی حقوق مدنی و سیاسی رو تفسیر میکنه مصوباتش رو، تنها قتل عمد میتونه جنایت بزرگ، جنایت جدی تلقی بشه و فقط در این مورد در کشورهایی که هنوز مجازات اعدام رو دارند میتونه قابل اجرا باشه و در تمام موارد دیگه چنین نیست. مفاهیمی مثل محاربه، افساد فلعرض، بغی، اینها احکامی هستند یا به هر حال اتهاماتی هستند که کاملا مفهوم مبهم و کشداری رو داره و یک قاضی به صلاح دید خودش میتونه به هر متهمی چنین اتهاماتی رو وارد بکنه و متاسفانه قاضیان سنگدل جمهوری اسلامی در این رابطه، جوانانی که فقط ممکنه که یک سطل زباله رو جابجا کرده باشن یا یک لطمه خیلی کمی رو به کسی زده باشن، به خاطر این مجازات اعدام میدن یا حتی فقط اعتراضاتی که صرفا مسالمت آمیز بوده و به هیچ کس صدمه‌ای در هیچ حد نزده، مجازات اعدام میدن و بدون اطلاع خانواده‌هاشون این مجازات صورت میگیره. آیا این هم نقض قوانین بین‌المللی حقوق بشریه؟ بله دقیقاً، برای اینکه باید خانواده ها و فردی که حالا اعدام میشه، در موارد نادری که گفتم مجازات اعدام صورت میگیره، این امکان رو داشته باشن که با هم وداع بکنند و این امکان رو جمهوری اسلامی از این افراد میگیره. و خب درسته که اساساً نباید در هیچ موردی مجازات اعدام صورت بگیره، ولی حتی آخرین امکان وداع رو از اونها میگیرن و حتی بدتر از اون، حتی وقتی که کسی رو از بین هم میبرند، در خیلی از موارد این امکان وجود نداره که در آخرین وداع رو با پیکر او هم انجام بدن و دفن و وقتمیانه دفن میکنن. این بدترین نوع در واقع نقض حقوق بشر هست در این ارتباط. آقای نایب هاشم، شما 107 روزه که همراه با ایرانیان دیگر در مقابل مقر سازمان ملل توی وین اتریش تحصن میکنین. توی روزهای اول شما گفتین هدفتون واداشتن سازمان ملل به تشکیل یک کمیته حقیقت‌یابی و همراهی با مردم ایرانه. آیا این کمیته حقیقت‌یابی که قرار به زودی کارش رو شروع کنه رو شما رو به هدفتون نزدیک‌تر کرده؟ دقیقاً به این هدف نزدیکتر کرده. ما هدف اولیه‌مون این بودش که این کمیته حقیقت‌یاب تشکیل بشه که خوشبختانه شد. هدف بعدیمون این بود که جمهوری اسلامی از کمیسیون مقام زن اخراج بشه که این هم خوشبختانه شد. هدف کنونی ما اینه که تمام جهان مسئولیت حفاظت مردم ایران رو جدی بگیرن و در این رابطه اقدام بکنن. و خب ما گفته ایم که متحسن هستیم، آنجا میمانیم تا وقتی مردم کشور ما در خیابان‌ها هستن، ما هم خیابان ما جلوی در ورودی مقر سازمان ملل متحد در وین هست و هستیم تا وقتی که مردم در صحنه هستند.